من 8 سالم که بود مامانم یه 5 تومنی 5000 تومن نه یه 5 تومنی به هم داد، گفت برو سبزی آش، سبزی کوکو و سبزی خوردن و 1 کیلو پرتقال بخر. میدونم که باور کردنش مشکل ولی این واقعیته. 5 تا تک تومن پولو گرفتم، یه زنبیلم داد اندازه خودم بود. این زنبیل رو برداشتم و رفتم برای خرید. رفتم سبزی فروشی اکبر آقا و ماجرا رو گفتم. اکبر آقا هم سبزی ها رو جدا کرد و سیبیل بناگوش در رفتش رو هی اینجوری تکون میداد و خلاصه اینا رو گذاشت، گفت شد 3 تومن و 5000. خوشحال شدم. از 5 تومن 15000 باقی میموند. 15000 رو که بهم داد اصلا نفهمیدم اینا چقدر سنگینه، بلندش کردم و رفتم سراغ مغازه بغلی. اینو گذاشتم زمین و با 15000 یه نوشابه از این نوشابه زردا، کانادا درای میگفتن، کانادا درای گرفتم و یه دونه کیک. نوشابه شد 1 تومن، کیک هم شد 5000. درست رفتم روبروی سبزی فروشی نشستم که روی جدول و شروع کردم به خوردن. خوردم جاتون خالی، خیلی هم کیف کردم. رفتم سمت خونه تا مامانم در خونه رو برون باز کرد، گفت ببینم چیا خریدی؟ زنبیل رو باز کرد و سبزی ها رو نگاه کرد و پرتقالا 4 تا بود 1 کیلو، همه رو نگاه کرد، گفت خب بقیهش. تا گفت بقیهش دست و پام لرزید. یه لحظه فکر کردم چی باید بگم. راستش ترسیدم بگم من 15000 بقیهش رو رفتم نوشابه و کیک خوردم. یهو نمیدونم چطور شد گفتم خب بقیه نداشت که. بقیه نداشت یعنی همین چندرغاز همین چیزا شد 5 تومن. گفتم خب آره دیگه، آره دیگه. راستشو بخواید شب خوابم نبرد. یعنی هی تو جام وول خوردم، گفتم نکنه مادرم فهمید، نکنه فهمیده به روم نیاورده، نکنه چرت انداخته اندازه رو سنجیده و قیمت رو در آورده، نکنه از اکبر آقا بپرسه. فرداش گذشت و هیچ اتفاقی نیفتاد. شب آروم خوابیدم و خیالم تخت که مامانه دیگه متوجه نشده، اما 2 روز بهش فکر میکردم تا اینکه یه دفعه‌ای صبح فرداش به من گفت آقا جواد بریم سبزی فروشی، تو هم با من بیا. تا گفت دلم ریخت. توی راه همینجوری که داشتم میرفتم نمیدونستم چه خاکی تو سرم بریزم. نکنه اکبر آقا بگه، نکنه بگه. خب حتما میگه. سیبیلای بناگوش در رفتش توی ذهنم مرور میشد و اون لحظات بسیار بسیار غم انگیزی که قراره بر من بگذره. رسیدیم توی میوه فروشی و مامانم جلوتر رفت، نگذاشت نورداش. همون اولش گفت اکبر آقا ببخشیدا سبزی خوردن میوه گرون شده. نه خیر آبجی، گرون کجاست؟ به چشماش خیره شدم. خدایا من چی کار کنم؟ نکنه بگه آبروم پیش مادرم میره. 2 تا گناه کردم، یکی این که دروغ گفتم، یکی این که آبروی اکبر آقا رو ریختم. خدایا چه خاکی به سرم بریزم. تو همین فکرها بودم که یه دفعه اکبر آقا گفت چطور مگه آبجی؟ اتفاقی افتاده؟ خب دیروز پسر من اومده این خریدا رو کرده و 5 تومن باش حساب کردی. اکبر آقا برگشت و یه نگاه به من کرد. بله آبجی، اشتباه از من بوده، شده 3 تومن و 5000. ولی این شازده نیامد به من بگه، منم یادم را پول بدم. بفرما. دخلو کشید و یه 1 تومنی با یه 5000 گذاشت تو کف دست مادرم. دلم ریخت. مادرم گفت میگم آخه امکان نداره. از در سبزی فروشی رفت بیرون. من موندم و اکبر آقا. سرم پایین بود، تنم داشت میلرزید. یا اکبر آقا اومد جلو، یه نگاه به من کرد، گفت این دفعه مهمون من آقا جواد، اما دفعه دیگه معلوم نیست کسی مهمونت کنه. 44 سال از این ماجرا میگذره، هنوز توی ذهن من مونده. مثل اکبر آقا پیدا میشه که آبروی آدم ها رو حفظ کنه. آره.
قطعا شما که الان پای سفره نشستید و سحری میخورید هرگز آبروی کسی رو